سلام عرض کنم خدمت یکایی که شما عزیزان دلم. خیلی خوشحالم که بار دیگر افتخار حضور در برابر دیدگان شما عزیزان دلم رو پیدا کردم. امروز اومدم تا در رابطه با یک درد اذیت کننده که ممکنه در هر سنی به سراغ افراد بیاد، یعنی درد سیاتیک و راههای درمان اون صحبت بکنم. قبل از اینکه به موضوع ویدیو امروز بپردازیم، به رسم هر ویدیو لازمه یادآوری بکنم که هر هفته داخل چنل ویدیوهایی با موضوعات پزشکی، سبک زندگی سالم و آشنایی با انواع بیماری ها قرار داده خواهد شد. بنابراین اگر به این موضوعات علاقه دارید یا میتونه به شما کمک بکنه، حتما چنل رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنار سابسکرایب رو در حالت آل قرار بدید تا به محض انتشار ویدیوهای جدید از اونها مطلع بشید. اگر ویدیو رو پسندیدید اون رو لایک بکنید و در قسمت کامنت ها من رو از نظرات ارزشمند خودتون بی‌نصیب نگذارید. همچنین چنل ما رو به دوستان و آشنایان خودتون معرفی بکنید. درد سیاتیک به دردی گفته میشه که از پایین کمر شما به باسن و رانها منشعب میشه و ادامه داره. معمولا درد سیاتیک به این صورته که یک طرف بدن رو، یعنی یا نیمه سمت چپ یا نیمه سمت راست رو درگیر خودش میکنه. معمولا درد عصب سیاتیک زمانی رخ میده که فتق دیسک یا همون پارگی دیسک کمر، اون خار استخوانی که فتق دیسک ایجاد میکنه، باعث فشار بر این عصب بشه و شما احساس درد در ناحیه سیاتیک خودتون بکنید. این مشکل باعث التهاب، درد و گاهی باعث بی‌حسی پایی که درگیر این مشکل شده میشه. اگرچه درد مربوط به سیاتیک میتونه حاد باشه و به جاهای جدی کشیده بشه، اما در اکثر موارد بدون عمل جراحی و گاهی حتی بدون دارو، با انجام یک سری حرکات و استراحت میتونه این درد درمان بشه. افرادی که درد سیاتیک اونها در واقع پاشون رو به قدری درگیر میکنه که در واقع در راه رفتنشون مشکل ایجاد میشه و یا باعث مشکل در روده و مثانه اونها میشه درد سیاتیک، کاندید جراحی هست. سوال پیش میاد که عصب سیاتیک کجاست؟ عصب سیاتیک یکی از طولانی ترین عصب ها در بدن هستش. عصب سیاتیک از ناحیه تحتانی ستون مهره ها و از مجاورت دیسک های پایینی کمر منشأ گرفته و به سمت استخوان لگن و باسن امتداد پیدا میکنه و از پشت ران وارد ساق پا میشه، همون جوری که در تصویر مشاهده میکنید. بیماری سیاتیک به صورت کلاسیک به احساس دردی گفته میشه که شما از قسمت کمر به پایین احساس میکنید و باعث سوزن شدن و بی‌حسی در پاهای شما میشه. علائم مشکل سیاتیک میتونه طیفی از علائم رو از کمر درد تا پا درد و ضعف در قسمت پاها شامل بشه. گاهی اسپاسم یک عضله در قسمت لگن به نام پریفورمیس میتونه باعث تحریک عصب سیاتیک و به وجود اومدن مشکل سیاتیک در افراد بشه. خب درد سیاتیک چقدر شایعه؟ نکته اولی که وجود داره اینه که درد سیاتیک در مردان بیشتر از زنان شایعه. در زنان هم بعد از بارداری این درد و علامت‌های اون بیشتر مشاهده میشه. از نظر طیف سنی بین افراد بالای 30 سال تا نهایت 50 سال بیشترین حد مشاهده این بیماری رو داشتیم. اما امروزه به دلیل شیوه زندگی پشت میز نشینی و یا حتی انجام غلط حرکات در باشگاه‌های ورزشی میتونه این درد در واقع در همه افراد حتی نوجوانان شکل بگیره. در مورد علائم سیاتیک، ببینید علامت‌های سیاتیک میتونه گاهی اوقات با سوزن شدن ناحیه باسن و یک درد مبهم در ناحیه باسن همراه باشه. در برخی افراد میتونه انقدر حاد باشه که براشون مشکلات حرکتی ایجاد بکنه و به نحوی در واقع اونها از شدت درد نتونن راه برن. گاهی اوقات علائم سیاتیک با درد در قسمت پا و یا لگن و یا بی‌حسی در قسمتی از پا مشاهده میشه. درد پا میتونه در واقع درد در قسمتی از ناحیه ساق پا و یا حتی کف پا باشه. و نکته‌ای که بهش اشاره کردم اینه که معمولا یک طرف بدن، یک باسن و یک پا معمولا درگیر میشه در زمانی که به عصب سیاتیک فشار وارد میشه. خب اما میپردازیم به خطرات سیاتیک. ببینید بیماری
عصب سیاتیک و یا فشار بر عصب سیاتیک در صورتی که درمان نشه میتونه باعث کاهش تدریجی قدرت پا از ناحیه باسن به پایین بشه که در واقع خودش رو گاهی با لاغری پا هم نشون میده. یعنی در برخی از افراد مشاهده میشه که یک پا لاغرتر از پای دیگر شده و این یکی از علائم خطرناک سیاتیکی است که درمان نشده و یا جدی گرفته نشده. درد مقاوم به درمان هم یکی دیگر از خطرات سیاتیکی است که درمان نشه، به این صورت که گاهی افراد درد شدیدی رو احساس میکنن در ناحیه سیاتیک و پای خودشون، در ناحیه در واقع لگن و پای خودشون، و این درد با هیچ نوع مسکنی و هیچ حرکتی در واقع آرام نمیشه و به صورت ادامه دار در شخص مشاهده میشه. سیاتیک پای چپ جالبه بدونید که از پای راست بیشتره. یک سری تئوری وجود داره که پای چپ از پای راست ممکنه ضعیفتر باشه، اما هنوز این تئوری ها اثبات نشده. به هر نحوی که هست سیاتیک در هر دو پا به یک شکل خودش رو نشون میده، اما خب این تئوری در واقع برای افرادی که سمت راست مغز اونها بیشتر کار میکنه، راست دست هستن، بیشتر صدق میکنه که در واقع پای چپشون ممکنه از پای راستشون ضعیفتر باشه و دچار سیاتیک پای چپ بشن. در مورد درمان سیاتیک بهتره که درمان سیاتیک توسط یک متخصص انجام بشه و تا جایی که میشه از خود درمانی استفاده نکنید، چون همونجوری که دیدید میتونه خطرات جبران ناپذیری رو به همراه داشته باشه. اما یک سری کارها هم هستن که در واقع هدف اولیه که کاهش درد و التهاب هست رو میتونن سرعت ببخشن، مثل استراحت کردن. استراحت مطلق و دراز کشیدن در 3 روز اولی که این درد رو احساس میکنید در خودتون میتونه بسیار به در واقع پیشرفت نکردن درد سیاتیک و پیش بردن درمان سیاتیک موثر باشه. بنابراین اگر این درد رو در خودتون احساس کردید حداقل 3 روز به خودتون استراحت مطلق بدید. در مورد داروها ببینید هر بیماری که باعث التهاب و درد میشه قاعدتاً یک بخشی از درمان به تسکین دهنده های درد اختصاص پیدا میکنه. داروهای مثل استامینوفن، داروهای ضد التهاب بدون استروئید مثل ناپروکسن و یا بروفن که البته باید توسط پزشک تجویز بشن. در مواردی هم ممکن است شل کننده عضلات پزشک شما برای شما استفاده بکنه و داروهایی مثل باکلوفن رو برای شما تجویز بکنه. داروهای دیگری که ممکنه تجویز بشه شامل داروهای ضد افسردگی و ضد تشنج است، به این دلیل که تحریک پذیری عصب‌ها و عضلات رو به شدت پایین میارن. و در نهایت ممکنه از داروهای ساده خانگی تزریقی مثل متوکاربامول و برای تسکین درد هم از آمپول کترولاک استفاده بشه. یک درمان خیلی جالبی که با پیشرفت علم پزشکی برای درد سیاتیک در واقع اومده اوزون درمانی هستش که به این صورت هست که ابتدا ریشه عصب به صورت دقیق لوکیت یا مکانیابی میشه و با تزریق اوزون به اون قسمت باعث میشه که در واقع انرژی زیادی که اوزون از خودش آزاد میکنه باعث میشه عصب سیاتیک خودش رو رها بکنه و درد و التهاب در عصب سیاتیک به طور کامل درمان بشه که معمولاً بین 3 تا 5 جلسه این درمان انجام میشه. به سوزنی هم که دقیقاً هدفش آزادسازی عصب در واقع سیاتیک هستش، از دیرباز تا به الان در مورد درد سیاتیک انجام می شده و انجام میشه هنوز هم. یک سری تزریقات تخصصی داریم که اونها حتما باید توسط پزشک برای شما تجویز و تزریق بشن و پیشنهاد میشه که هرگز به خود درمانی در مورد این داروها در واقع فکر هم نکنید. در مورد درد سیاتیک تکنیک هایی که توسط طب فیزیکی و یا متخصص کایروپراکتیک انجام میشه میتونه بسیار در مورد دردهای خفیف علل خصوص موثر باشه. این تکنیک ها با هدف رهاسازی عصب سیاتیک و جا انداختن عضلات انجام میشن و طی چند جلسه ممکنه واقعا موثر واقع بشن و فرد در واقع احساس درد ناحیه سیاتیک رو به صورت کامل بعد از انجام این درمان در خودش احساس نکنه. روش بعدی ورزش درمانی هست که مهمترین ورزشی که در مورد درمان سیاتیک وجود داره کشش عضله
پریفورمیس با دست مقابل و به سمت شانه مقابل میشه. کشش عضله پریفورمیس با دست مقابل و به سمت شانه مقابله. کشش باید 5 بار و هر بار 15 تا 30 ثانیه نگه داشته بشه. بهتره که ورزش سیاتیک 3 بار در روز تکرار بشه. ابتدا باید دراز بکشید، سپس بالا تنه و پایین تنه خودتون رو همزمان کمی بالاتر از سطح زمین بیارید. بعدش باید با دست راست خودتون زانوی چپ خودتون رو در شکم جمع بکنید و سپس برای دست مخالف و پای مخالف هم این کار رو انجام بدید. در کل امیدوارم که هیچ وقت به هیچ نوع دردی علل خصوص این درد مبتلا نشید و مراقب سلامتی خودتون باشید. اگر سوال و یا ابهامی باقی مونده بود حتما در قسمت کامنت ها ازم بپرسید، باعث افتخاره که جوابگوی شما عزیزان دلم باشم. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.